منتخب نورسانی تو 16 ساله کشور در بازی آخرین مسابقه اساسیاسیون کشورهای آسیای مرکزی با همتایان خود از افغانستان موفقیت به دست آورده باری نخست به دریافت مقام اول نویل گشت. این دستاورد نتیجه ارزنده و شایان و افتخار در فوتبال تاجیک به شمار می رود. در ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه بازی نهایی چمپیونات کشورهای عضو اتحادیه فوتبال آسیای مرکزی میان یکاچین‌های 16 ساله تاجیکستان و جمهوری اسلامی افغانستان برگزار شد. این نبرد نهایی پرشدت صورت گرفته از دقیقه‌های اول فوتبالبازان زیر 16 ساله تاجیک تشبث و تردد را بهر گلزنی به دست گرفتند و در قسمت اول رقابت یک چند امکانیت‌های خوب گلزنی را به میان آوردند. اما قسمت اول واخوری میان دسته‌های منتخب فوتبال 16 ساله تاجیکستان و افغانستان بدون گل ختم گردید. در قسمت دوم رقابت نیز فوتبالبازان تاجیکستان بیشتر در خط هجوم توجه کردند و این باعث بر آن شد که بالاخره به زدن گل مشرف بشوند. فوتبالباز شماره 9 تیم ملی 16 ساله تاجیکستان عبدالفتاح خدایدادزاده توسط ضربه سر توپ را وارد دروازه یکاچین 16 ساله افغانستان نموده بدین وسیله غلبه تاریخی مشکل نورسان تاجیکستان را تامین نمود. همین طور منتخب تاجیکستان بعد از پیروزی بر تیم ملی 16 ساله افغانستان با کسب 13 امتیاز پیشرفت جدول شده عنوان قهرمان عضو اتحادیه فوتبال آسیای مرکزی را به دست آورد. در زمینه دوم جدول عمومی مسابقه باشد منتخب ازبکستان با کسب 10 امتیاز اشغال کرد. تیم ملی ایران در مقام سوم قرار گرفت. بعد از انجام بازی تیم‌های ملی فوتبال 16 ساله تاجیکستان و افغانستان و معین گردیدن موقع دسته‌ها در جدول مراسم با شکوه جایزه سپاری برگزار گردید که در آن رئیس اتحاد فوتبال آسیای مرکزی و همزمان پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان محترم رستم امامعلی شرکت نموده و غالبان و بهترین فوتبالبازان این مسابقه مدال و افتخارنامه و جام مسابقه را در وضعیت تنتنوی تقدیم نمود. بدین وسیله تیم ملی فوتبال زیر 16 ساله ایران برنده مدال برنجی مسابقه گردید. نشانهای نقره این چهاربینی را منتخب ازبکستان به دست آورد و همکنون جام مسابقه اتحادیه فوتبال آسیای مرکزی را باشد منتخب 16 ساله تاجیکستان بالای سر برداشت. مورد ذکر است که غالبیت در این مسابقه شهادت از آن می‌دهد که فدراسیون فوتبال تاجیکستان دوام 10 ساله اخیر توجه بیشتر به فوتبال کودکانه می‌نماید و برنامه‌های زیادی را در این سمت عملی می‌نماید که محض این کوشش و تلاش‌های فدراسیون فوتبال تاجیکستان امروز نتیجه دلخواه به بار آورده. تیم‌های ملی فوتبال 16 ساله و همزمان 18 ساله ما همکنون به نتیجه‌های نظررس در مسابقات آسیایی نویل می‌شوند. جنبه فوتبالبازان سپاریده می شود و در همراهی با اونها ما نیز خوشحالی میکنیم، ما نیز خرسندی میکنیم. غلبه به هر یک تاجیکستانی مبارک باشد. ما میدونیم که افغانستان هم شانس داشت برای یکم جا گرفتن. برای ما این بازی بسیارتر با مشکل تر. او بازی که با ایران هم کردیم بازی حل کننده بود، مشکل بود. با امروزنگی بازی تماما مشکل بود. لیکن حرکت کردن بچه‌ها او نقشه‌ای که ما کشیدیم او چیزی که ما در تمرین‌ها نشان دادیم فهموندیم بچه‌ها حرکت کردن امروز نشان دادن و دل مخلصان را خرسند گرداندن. ما بسیار خرسند هستم که دسته ما غالب آمد. بسیار خوب بود، میزبانی خوب بود، نظم و دیسیپلین خوب بود، مسابقه به وقتش برگزار میشد، هیچ بی‌نظمی کم کاستی نبود. ما راضی هستیم. تشکر از فدراسیون فوتبال تاجیکستان، از رسانه‌های محترم که شما میین جلوه میتین، نشان میتین به مردم، حتی در افغانستان میبینن. دیگه این برنامه از اینکه بهتر فکر نکنم بشه. نقشه را اجرا کردم، بخصوص زمانی که تیم تاجیکستان 10 نفره شد ما 2 پوینت از دست دادیم. اون تک به تک دیگه زدن اوت بی دقتی نه. اگر دقت کم شد میشد بازی مساوی میشد یا برد میشد. بالاخره خوب بازی کرد، من راضی هستم. بازی خیلی از اول بازی مشکل بود. به ما فهموندن که مثلا جام در تاجیکستان مسابقه در تاجیکستان برگزار میگردد و ما باید جام که در تاجیکستان است ما باید جام را در تاجیکستان نگه داریم و ما از هودای خیلی خرسند هستیم که از هودای وظیفه‌مون برآمدیم و همه با با مربیان شتم وصیت نمودیم. در این بازی ما می‌دونستیم خیلی بازی مشکل میگردد و ما پیشکی حریف رو مخته در این بازی غلبه به دست آوردیم. تشکر زیاد به همه مخلصانی که در اینجا اومدن ما رو دستگیری نمودن و کارگران فدراسیون فوتبال تاجیکستان و کافه به همه تشکر خود را و دستم را رساندنی هستم که چنین مسابقه ها برگزار میکنن و ما نسل نورس در این خیلی مسابقه ها اشتراک نموده
فهمش و جهانبینی ما وسیع می‌گردد.